چادری آسان نیست پوشیدنش. چادری اصلا نفس نمیتونی بکشی که گپ بزنی، چی برسی که بخونی. بگیرش. هر بار مجبوریم در صحنه‌ای که تمرینم میکنیم کلکین و دروازه را کت کمپلو محکم کنیم همسایه‌ها نشنون صدای ما را. سخن از شد که زهر است بکامم، وای از آن مشت ستمگر که بکوبی. تقریبا یک هفته شده بود از طالبا گذشته بود. رفتیم پشت یک شیری گشتیم که مطابق میل ما باشه و همون درد درون ما رو گفته تانسته باشه. این چادری مثل یک سنگ میمانه که 25 سال پیش طالبان به صورت زنای افغانستان انداختنش، به سر ما زدنش و حالا که با برگشت دوبارهشان این همین سنگ برداشتن سر زن افغانستان زدن. ما خواستیم از سنگایی که طالبان طرف ما میندازن سلاح ساخته باشیم و مقابل خودشا با محدودیتی که با ما وضع کردن استاد شویم. رزمی تو قشنگ است، تو قشنگ است به فریاد زنانه. رزمی تو قشنگ است به فریاد زنانه. همیشه اختیارش از طریق کامنت ها دریافت کردیم. بارها شنیدیم در کامنت ها نوشته کردن که یک دفعه شناسایی شویم ما میفهمیم چطور زبان شما رو از آقامتون عام خلک هم موږ پوه کړي دي چې دغه موسیقي غږول یا موسیقي اوریدل د انسان لپاره څومره مضر ده. نفاق، منافقت، لرېوالی د الله جل جلاله له ذکر نه یگانه سبب، یگانه علت و باعث هغه موسیقي ده چې انسان باید له دې شي نه ځان لرې وساتي. موج صوتی دخترانه بند و زندان بشکند، این قلم از خون ماشم شعر و کمان بشکند. صدای ما قرار نیست که خاموش شود. نمیتونم بگویم که ما خسته شدیم از مبارزه، چون یا شروع های مبارزه است.